این تصویر رو اولین بوسه سینمای ایران دونستن، اما اشتباهه. قبل از این فیلم یعنی چهارراه حوادث بوسه دیگه‌ای توی سینمای ایران رد و بدل شده. بوسه‌ای زیبا ولی با سرگذشتی تلخ. داستان دردآوری که برای بازیگرش پیش میاد و توی این برنامه با هم میبینیم. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. ویدا قهرمانی و ناصر ملک مطیع امروز این دو نفر رو صاحب اولین بوسه سینمای ایران میدونن. مدام همه جا تکرار میشه. فیلم چهارراه حوادث به کارگردانی ساموئل خاچیکیان که سال 1334 اکران شد، اولین فیلم ایرانیه که یه زن و مرد توش همدیگر رو بوسیدن. عکس بوسه این فیلم همه جا هست. عکسی از ویدا خانم 18 ساله و ناصر خان 25 ساله. اما این داستان کاملا اشتباهه. چهارراه حوادث اولین فیلم صاحب بوسه توی سینمای ایران نیست و از اون عجیبتر این عکس از بوسه اصلا توی نسخه های موجود از فیلم چهارراه حوادث وجود نداره. اینطور که خانم ویدا قهرمانی تعریف کرده، بوسه ثبت شده تو چهارراه حوادث مربوط به آخر فیلم و قبل از اومدن نوشته پایان. اما انتهای فیلمی که از چهارراه حوادث موجوده یه جور دیگه است. زمانی که هما با بازی مورین یا همون منیر امیرآسوری روی تخت بیمارستان میمیره و ناصر ملک مطیع در نقش فرید به سمت در اتاق میره. ویدا قهرمانی تو این فیلم در نقش ناهید بازی کرده. اولین عشق فرید که با یه مرد پولدار ازدواج میکنه و فرید رو تنها میذاره. فرید یعنی همون ناصر ملک مطیع هم بعد از رفتن ناهید با هما دوست میشه. پس باید صحنه بوسیدن ناصر ملک مطیع و ویدا قهرمانی توی بخش عشق و عاشقی فرید و ناهید باشه، نه آخر فیلم که هما میمیره. فرید و ناهید یه صحنه عاشقانه توی این فیلم دارن، جایی که تو دشت و دمن به هم ابراز علاقه میکنن و همدیگر رو به آغوش میکشن. کل این سکانس کمتر از 4 دقیقه است، پر از حرفای عاشقانه و بغل و بوس، اما نه بوسه روی لب، بلکه بوسه‌ای که ناصر ملک مطیع از کنار لب خانم قهرمانی میگیره و هیچ شباهتی هم به عکسی که از بوسه این فیلم موجوده نداره. توی سکانس‌های عاشقانه فرید و هما یعنی ناصر خان و مورین خانم هم بوسه‌ای رد و بدل میشه که مثل بوسه با ناهید از کنار لبه، نه بوسه روی لب. حتی آخر فیلم وقتی که هما میمیره هم فقط یه آغوش ساده بین این دو اتفاق میفته. پس عکسی که از بوسه فیلم چهارراه حوادث موجوده مربوط به کدوم صحنه است؟ میدونیم که از فیلم‌ها به خصوص فیلم‌های قدیمی ایرانی نسخه‌های متنوعی موجود بوده. خود خانم قهرمانی گفته آخر فیلم و قبل از اومدن نوشته پایان به سمت ناصر خان میدوه و تو بغلش همدیگر رو میبوسن. یعنی فرید بعد از مرگ هما از اتاق بیمارستان بیرون رفته و ناهید هم به خاطر ترک کردنش پشیمون شده و دوباره برگشته به آغوشش؟ آره، بعید نیست. تو نقدی که مجله ستاره سینما درباره این فیلم همون موقع منتشر کرده نوشته که انتهای فیلم و برگشت ناهید پیش فرید باعث شده تا داستان فیلم به شدت ضربه ببینه و بهتره که حذف بشه. شاید خاچیکیان به این نقد اهمیت داده و دیده بهتره بعد از مرگ هما ناهید بر نگرده تا این کارش تو ذوق مخاطب نزنه. اما به هر حال چه این بوسه موقع اکران حذف شده چه بعدن از فیلم درآورده باشنش، بازم اولین بوسه ای نیست که توی سینمای ایران بین مرد و زن رد و بدل شده باشه. برای پیدا کردن اولین بوسه تو سینمای ایران باید به 2 سال قبل از ساخت این فیلم بریم، به سال 1332 که فیلم گلنسا روانه پرده های سینما میشه. فیلمی ساخته سرژ آزاریان با بازی معصومه خاکیار و هوشنگ سارنگ. پیدا کردن بوسه این فیلم به سختی چهارراه حوادث نیست. زن و مرد فیلم خیلی صریح و عاشقانه همدیگر رو میبوسن. پرویز با بازی هوشنگ سارنگ گلنسا یعنی خانم معصومه خاکیار رو که دراز کشیده به آغوش میکشه و یه بوسه عاشقانه از هم میگیرن. خب اینجا باید برگردیم به چهارراه حوادث. گزارشی که BBC از اولین بوسه سینما ایران توی این فیلم منتشر کرد باعث شد تا همه به اشتباه فکر کنن ناصر ملک مطیع و ویدا قهرمانی صاحب اولین بوسه هستن. اما علی قلی‌پور روزنامه‌نگار با تحقیقش روی فیلم‌های ایرانی این اشتباه رو برطرف کرد و بوسه هوشنگ سارنگ و معصومه خاکیار رو توی فیلم گلنسا به عنوان اولین بوسه سینما ایران معرفی کرد. اما با این حال هر دوی این بوسه ها در زمان خودش اتفاق جالبی توی سینما ایران بودن.
گرچه اون سالا فیلم‌های خارجی تو سینمای ایران اکرام می‌شدن و توشون هم پر بوسه بوده و نشون دادن این کار بین مردم عادی شده بود، اما به هر حال توی سینمای ایران سابقه نداشته. اما نکته تلخ ماجرا اینه که برای هر دو بازیگر خانم این فیلم‌ها، یعنی معصومه خاکیار و ویدا قهرمانی، اتفاقات خوبی بعد از اکران فیلم‌ها رخ نمیده. خانم قهرمانی تعریف کرده که با اکران چهارراه حوادث از مدرسه شاهدخت که اونجا تحصیل می‌کرده اخراجش می‌کنن، چون می‌ترسیدن بقیه دخترای موثر رو هم به راه بد بکشونه. گرچه خود خانم قهرمانی میگه بعدش دیگه هیچ مدرسه‌ای حاضر نشد تا اون رو ثبت نام کنه، اما تو گزارش ستاره سینما مربوط به همون سال اومده که ویدا قهرمانی با اخراج از مدرسه شاهدخت به مدرسه پرتو میره. این تناقض کمی عجیبه و جای بررسی بیشتر داره. اما در این که خانم قهرمانی اون سالا اذیت شده شکی نیست. خودش تعریف کرده دست آخر هم به خاطر همین آزار و اذیت‌ها مجبور شده سینما رو رها کنه و دیگه فیلمی بازی نکنه. اما سرنوشت معصومه خاکیار خیلی تلخ‌تره. تا اینجا فهمیدیم که ایشون صاحب اولین بوسه سینمای ایرانه. خانم خاکیار مثل ویدا قهرمانی یه راست وارد سینما نشده بود. اون قبل از سینما تو تماشاخانه‌های تهران تئاتر کرده بود و سالها تجربه داشت. ولی فیلم گلنسا که سال 1332 اکرام میشه، سومین و آخرین بازی این بازیگر توی سینمای ایران میشه. اوایل اسفند ماه همون سال معصومه خاکیار 23 ساله تو آتیش میسوزه و از دنیا میره. این زن در اصل خودکشی میکنه. روی خودش نفت میریزه و با اینکه گفتن همسرش خیلی تلاش میکنه تا این اتفاق نیفته، اما خانم خاکیار خودش رو آتیش میزنه و حتی شوهرش هم آسیب میبینه. قبل از ادامه ماجرا بد نیست همسر معصومه خاکیار رو هم بشناسیم که خودش داستان جداگانه میخواد. اسم همسر خانم خاکیار مهدی محبوبیان بود، پسر بنیامین محبوبیان باستانشناس مشهور ایران. مهدی و برادرش هوشنگ پسران بنیامین کار خودشون رو با تجارت چوب آغاز کرده بودن، اما چند سال بعد از خودکشی معصومه خاکیار یک گالری تو نیویورک تأسیس میکنن و به یکی از مشهورترین مجموعه داران آثار باستانی ایران تبدیل میشن. کار این دو برادر خیلی پرحاشیه بوده و اونا رو یکی از مهمترین سارقان آثار تاریخی ایران میدونن. وقتی سال 64 این دو برادر در خارج از کشور بودن، ماموران دادستانی تهران به خونه اونا ریختن و اونجا عتیقه ها و سکه های طلا و مجسمه های جواهر نشان زیادی پیدا میکنن. اما انگار توی خونه مهدی محبوبیان هیچ اثری از خانم معصومه خاکیار نبوده، حتی یه عکس. برگردیم به روز حادثه برای این زن. وقتی نفت رو روی بدنش میریزه و خودش رو به آتیش میکشه. تن سوخته معصومه خاکیار رو به بیمارستان سینایی تهران میبرن، ولی کاری از دکترا بر نمیاد. طبق گفته خبرنگار روزنامه اطلاعات، وقتی به هوش میاد مأمور پلیس ازش میپرسه که چرا این کارو کرده و اونم جواب میده که از زندگی سیر شده. این آخرین جملاتیه که این بازیگر زن میگه و بعدش هم تموم میکنه. اون زمان سینما مثل امروز بین عموم مردم جا نیافتاده بود. خیلی ها این هنر رو فاسد میدونستن و رفتار خوبی با بازیگران نداشتن. این مشکلات برای زنها 100 برابر مردها بوده و خیلی از بازیگران زن سینما تعریف کردن که چقدر بعد از اکران فیلماشون از جامعه آسیب دیدن و اذیت شدن. برای همین هم بعضیا خودکشی معصومه خاکیار رو هم به خاطر این طور فشارا میدونن. خیلی‌ها میگن شاید به خاطر اون صحنه بوسه تو فیلم گلنسا بوده و مثلا همسرش نتونسته این موضوع رو با خودش حذف کنه. حدس و گمانیه که هیچ سندی دربارش نداریم. ولی به گفته خبرنگار ستاره سینما میدونیم که معصومه خاکیار زنی زودرنج و احساساتی بوده و گویا اواخر زندگیش مشکلاتی داشته که اون رو خیلی عصبی کرده بوده. داستان اولین بوسه سینما ایران غم انگیزه. داستان زنیه که سالها برای آرزوش یعنی بازیگری تلاش کرده، اما دست آخر و زمانی که داشته به ستاره تبدیل می شده گفته از این زندگی سیر شده و خودشو کشته. کسی که جسارتش توی سینمای ایران هم بعدها با یک گزارش اشتباه نادیده گرفته میشه تا شخص دیگه ای رو جای اون به عنوان اولین بوسه سینما معرفی کنن. داستان زنیه که چیز زیادی ازش نمیدونیم، اما مطمئنیم که برای رسیدن به چیزی که میخواسته یعنی بازیگری خیلی عذاب کشیده. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت کنید.